سلام، خوش اومدی به ویدیو دیگه از کانال ولت آلتیمیت. من متینم. امروزم ایونت فاتیز شروع شده، یه سری پک آماده کردیم و همچنین چند تا پلی پیک مخصوص کل فاتیز اومد که ما بستیمشون و الان میریم که با هم دیگه این پک ها رو باز کنیم. خب اول از همه بیایم توی استور. خب یه چند تا مثبت 82 اینا هم ذخیره کردیم که ببینیم چیز بهمون میده. در ضمن پک شیپ شیفتر مثبت 93 هم داره. خب اولین مثبت 82 رو باز کنیم، چیز بهمون از این بازیکنه که اومدن داخل پک. اولی شو داد خیمنس. خب بریم واسه بعدیش. اولی که خیمنس داد اینات، ولی مهم اینه که حالا که از این کارتایی که مرتبط بهمون داد فودر نات بد. کراماریش و موراتا یعنی بازیکنایی یعنی که شما 100 بار از اول فوت الان پکشون کردید. خب آقا یکی دیگه هم برسون با ما که شورشو خوب اومدی، باقشم برسون دیگه. بنازم کیو بهمون داد؟ پوگبا. دست خوش، خدا وکیلی دست خوش. کارت خوبیه، نه زیاد نات بده نه زیاد وینه. خب ولی چون جینو رو دارمش و اینم فرانسه است، یه جوری میتونم ازش بازی بگیرم. آقا دبلیو لینکش اصلا الله اکبر. فابینیو رو هم داد. آقا پلیرهای مثبت 82 که تا الان خداییش دبلیو، خدایی دبلیو. خب حالا اینا رو بفرستیم. خب آقا یه دونه مثبت 93 شیپ شیفتر داریم که با عکس کینگ وایخو میریم اینو. خب بسم الله الرحمن الرحیم پکو باز میکنیم. آقا رولت میکنیم. کرمی رولت تو تن ما هست. خب آقا اولیش آقا فیزیکال 94، فیزیکال 94، دفاع 95، دریبلینگ 94 94 79 84. کی میتونه باشه این؟ هر جوش ال فیلیپی که ال اولی رو زدیم، اشکال نداره. بعدی خب 91 فیزیکال 93 دفندینگ، این بهش میخوره هافبک باشه. دریبلینگ 90 94 82 90. این کیه؟ رابرتسون دبلیو. بازیکن بعدی داشتیم سوتی میدادیم. فیزیکال 94 یا اول دفاع 93 دریبلینگ 87 84 75 پیس 90 امرجان. اینا چی داری دیگه؟ آخری خدا رو شکر خوب بده. فیزیک 89 دف 90 دریبلینگ 96 دبل. دریبلینگش خیلی خوبه، پاسینگش هم ناتبره، شوتش ال پیس 95. این کیه دیگه؟ یعنی بدترین ها رو بهمون داد. رابرتسون برد. خب آقا یه دونه دیگه هم اسپیسی داده. خب فوتیزه. خب از چیزایی که حالا امشب اومدن تو پک یکی بهمون میده. خب یکی از سه. حالا ببینید چی بهمون میده. عکس دمبله رو میاریم وسط کار. تازه هم قراردادشو تمدید کرده با بارسا. پول انگار گرافیک کار این چیزا نداشتن، با دستمال و اینجور چیزا سر تهش هم آوردن. خب آقا اولی رو رولت میزنیم. اولی رو بریم واسه رولت. فیزیک 86 دف 82. این اله. نه آقا نات. این خوبه، این خوبه. 77 43 93 دریبلینگ پاس 92. آقا این میتونه یه هافکی چیزی باشه دیگه. کارتش چیه؟ فیوچر ساز فرانتورس.
نات بد. ولی مثلا رودریگو رو داریم دیگه ال حساب میشه واسم. بعدیش چیه؟ فیزیکو دیگ کیه دیگه؟ این اله. وارانه. او واران چیه آخه الان میگیرم. خب آقا من که اندیکار رو دارم. خب اندیکار خیلی سرتر از اینه. اینو برمیداریم. خب آقا حالا بریم چی؟ سراغ پکا. بندازیم بریم سراغ یه سری پک شرین گل پکانی که وللش. خب خود فیفا دمش گرم اومده 3 تا پک مثبت 85 اومده. اولی 3 تا رو باز کنیم. این چی میده؟ آقا UCL بلند CM دیونگ نات بد. خوبه راضیم. خوبه همچه که الان داره کارت ایونت ها رو میده و قیمتشون بد میاد. قیمت رو بد میاد پایین امروز. خب یه دونه دیگه مثبت 85 بزنیم. یه توتی کانته یا امباپه ما برسون. همین اینا هم در نظرم داپلیکیت میدی چرا؟ خب حله میتونیم ریستورش کنیم اشکال نداره. آخری هم بزنیم. آخرین پک ما 385 هم بزنیم ببینیم این بهمون چی میده. کریم بنزما. فودر. خب این توتسشو من بده. یعنی میخوام یه دونه تیم پسن پرزنت رئال مادرید ببندم من. خب دیگه چه پک هایی داریم؟ یه مگا پک هم بزنیم. مگا پک یا بگا پک؟ خدا میده این چی میده بهمون؟ بگا پک. این مگا نه بگا پک. حتی یزید 82 داد. خب پریمیوم یه تریدشو بزنیم. پک اصلی کار نگردشمون آخر سر. ببینید ویدیو یه 25 مثبت 83 نگردشیم با یه دونه 20 مثبت 85. یه چیز خوب ازشون در بیاد واسه. یه دونه پریمیوم گولد پرس که دیگه بزنیم. این چیه اینو میدی با؟ حالا اشکال نداره. خب یه 25 تا یه دونه هم 5 مثبت 85 داریم اونم بزنیم. یا خدا یه چیز خوب بده خدا وکیلی. هدلاینرز استی بابا این که لابورت چیه پشت بندش. این وقتی که اومده بود همه پشمشون ریخته بودم ولی یه گیم پلی افتضاحی داری. این گیم پلی این بشر افتضاحه واقعا. خب آقا اولی و این آلتیمیت لونه هم بزنیم چی شروع بره قراره بهمون برسونه. واقعا گینتر قرضی و من لازم داشتم. نه تیم افتی بیکام اومدن تو پکا دوباره. خب آقا 25 مثبت 83 رو زدیم. چی میده؟ وانسوواچ و راموس 89 خیلی پشتش کی هست؟ کونده فالفریز و دیگو کارلوس. واکرت هم 3 تا اینجا 2 تا هم اونجا. ناتبت. آقا بعدی رو میخوایم یه دونه عکس کینگ وای خود دوباره بندازیم و بازش کنیم یا اول فصل زید بکشمش کامل کنار که نفهمیم چی باز کردیم. یه همینقدر خوبه دیگه. خب آقا پکا زدیم یا اول فصل اسکیپش بکنیم.
اول از همه بریم صفحه آخر ببینیم داپلیکیت بهمون داده یا خیر. 5 تا داپلیکیت، یکیش خیمنز دوباره داپلیکیت داده. آقا ما این فران تورس رو 3 بار زدیمش. خیمنز هم شد دفعه دوم، دیجالا هم شد دفعه دوم. آقا کوین دیبرو دبلیو این خوب، دیبروینه 93 خوب. خب صفحه بعد 85 86 86 86 آنتونی گینتر کسیه تو هرناندز 89 دوباره کاسمیرو. ببین تو هرناندز خوبه، او نه خدا وکیلی تو هرناندز خوبه ولی چند کاسمیرو و اینا رو نیستم، کسیه و آنتونیو. نات بده. حالا اینا رو من چیکار کنم؟ بریم باشون یه دونه پارتی بک ببندیم و بیایم سریع. خب آقا ما اومدیم و 2 تا دوباره از اینا بستیم، جفتشو بدون رولت و این چیزا میزنیم بره. اولی گومز نات بد، جو گومز نات بد، بدونه یه ذره بالا پایین کنه که کیلو کپی میشه بذاره یا نه. ایشون نمیکشم رو بیرون ولی کن نات بد، قبلی هم بود. اوکی خوبه آقا، بد نداد خدایش. خب بد نداد. خب بریم ببینیم ابجکتیو ماجکتیو چی آمده. به به اینو باید رفت. اسپیسی داینامیک دو مونتو ریس جیمز دبلی. ادساتس ریس جیمز چطوره؟ خوبه خدایش. یا هافک هجومی تمیز. ریس جیمز چطوره؟ ریس جیمز هم نات بده به نظر من. حالا بازم اگه نیاز دارید بهش که انجامش بدید. فوتیز اومده، کاپ فوتیز اومده، جوایز. چه جوایز نابی داره، جوایزش خوبه خدایش، جوایزش خوبه. دیگه هیچی نیومده. بریم اسپیسی ها. چند فکرم قرار اسپیسی دیپاول بیاد و یکی دیگه لویزیاز که رای گیری کرده بودن. لویزیاز اسکیل ویکفوت 5 بهش دادن. این کارت خدایش خوبه. استامینا 99، اجیلیتی 99 بوناس. خداست این کارت. میتونید لینک بگیرید ازش. من که احتمال زیاد انجامش بدم چون هم رابرتسون رو زدم و فابینیو و این چیزا لازمم میشه. دیپول هم یه 84-85 بخواد. دریبلینگ رو نگاه کن شما. دریبلینگ اجیلیتی 98 بوناس 97. اتساسای دفاعیش هم واقعا خوبه. یه ذره هیکلی گنده است خب ولی چون اتساسایی که بهش دادن واقعا فکر کنم تو بازی کار را انداز بشه. خب همین دیگه. بریم ترکیب رو ببینیم چجوری میتونیم عوضش کنیم. یه اسم درست ما واسه ترکیبامون چی بذاریم. آقا ترکیب اینه. خب حالا بگیریم اینجا کیو زدیم، اینجا تو هرناندز رو بذاریمش. خب اینجا آقا پول رو بذاریم. خب خیلی عوض کنیم خوبم میرن تقریبا الان. کانسپت پلیل توی زیاده LM گفتم LM. لوئیس دیاز هم بیاد اینجا. خب بعدش مثلا جینولو هم بیاد اینجا. چجوری باید بچینیم ترکیب رو که درست حسابی در بیاد. آقا در اومد ترکیب جدیدمون شد این.
والورده واقعا خوبه. میبرم که پوگبا و لوئیس دیاز و گینولا و اینا. امیدوارم که پوگبا گیم پلیش خوب باشه، چون تا نه تو درف خوش بازی کردم نه ایش، ولی امیدوارم که گیم پلیش خوب باشه. لوئیس دیاز هم که خودش خوب بود. بالاخره آقا گینولا رو ما تونستیم یه جوری فیکسش کنیم. دیگه این بازیکن تو تیم چیا داریم؟ رابرتسون از پوگبا بهتره یه جورایی، یعنی خب باید بشیدم فکر کنم که چجوری این لینکش کنم. فکر کنم بشه یه جوری لینکش کرد. خب آقا این ویدیو هم تموم شد. دمتون گرم که تا اینجا ویدیو با اون بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومد سابسکرایب کنید، حمایت کنید، ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. دمتون گرم تا ویدیو دیگه. خدا نگهدارتون.